امام بزرگوار ما که منادی اتحاد بین مسلمین بود، از همه اینایی که مدعیان ولایتش و اعتقادش به ارادتش به عشقش به ائمه علیهم السلام بیشتر بود. او بهتر میفهمید ولایت رو یا فلان آدم عامی که حالا به اسم ولایت کار خلاف میکنه، حرفای بی ربط میزنه تو مجالس عام و خاص. وحدت رو حفظ کنید. اگر دیدید در جامعه شما بین شما کسانی هستن که عکس این رفتار میکنن، اونا رو طردشون کنید، مخالفت خودتون رو با اونها ابراز کنید، اعلام کنید. اینا ضرر میزنن، ضربه میزنن، ضربه‌ای به اسلام میزنن، ضربه‌ای به تشیع میزنن، ضربه‌ای به جامعه اسلامی میزنن. این از جمله مسائل بسیار مهمه. ما با نگاه اسلامی نگاه میکنیم. نگاه اسلامی برادری، اتحاد، همدلی و صمیمیت است. هر کسی که با این نگاه مخالفت کند و شیوه دیگری را انتخاب بکند، برخلاف سیاست نظام اسلامی رفتار کرده است. شما نگاه کنید ببینید اون کسانی که میخواهند وحدت ملت ایران را به هم بزنن، اینا کیان؟ بدانید که اینا عوامل دشمنن، یا خودشون از متن دشمن دارن حرف میزنن یا سرانگشت دشمنن، برو برگرد نداره. اگر شما دیدید کسانی وحدت ملی ما رو به بهانه مذهب، این سنی این شیعه است، بخوان به هم بزنن، اون کسی که ندای تفرقه بین شیعه و سنی رو سر میدهد، چه شیعه باشه چه سنی، مزدور دشمنه، چه بدانه چه ندانه. گاهی بعضیا مزدور دشمنن و خودشون نمیدانند. خیلی از این مردم بیچاره بیخبر سلفی و وهابی که به وسیله دلارهای نفتی تغذیه میشوند تا بروند در اینجا و اونجا عملهای تروریستی انجام بدن، در عراق یک جور، در افغانستان یک جور، در پاکستان یک جور، در نقاط دیگر یک جور. خیلی از اینها نمیدانند که مزدور دشمنند. اون مرد شیعی هم که میرود به مقدسات اهل سنت اهانت میکند و دشنام میدهد، او هم مزدور دشمن است ولو نداند که چه میکنه. من عرض میکنم عوامل اصلی دشمنانند. بعضی از این سرانگشتان غافلن، نمیدانن، نمیفهمن، هم در بین اهل سنت هم در بین شیعه نمیفهمن چه کار میکنن، نمیدانن برای دشمن دارن کار میکنن و این مایه تأسفه که چرا نمیفهمن. امروز این جماعت وهابی و سلفی شیعه رو کافر میدانه، سنی محب اهل بیت رو هم کافر میدانه. خب این از کجا سرچشمه میگیره این فکر غلط؟ این فکر چه فکری است؟ چرا با این فکر غلط و شوم بین برادران مسلمان اختلاف ایجاد بشه؟ اون شیعه‌ای هم که از روی نادانی، از روی غفلت یا گاهی از روی غرض، این رو هم سراغ داریم. ما افرادی رو هم میشناسیم از بین شیعیان که فقط مسئلهشون مسئله نادانی نیست، مأموریت دارن برای اینکه بیان به مقدسات اهل سنت اهانت کنن، برای اینکه ایجاد اختلاف کنن. من عرض میکنم رفتار هر دو گروه حرام شرعی است و خلاف قانون. اینجا مرکز مقاومت است.